اینو چنن؟ برگل وامه که خواستی ایدی بسونه. خب همیشه درست کن. به مشکل چیزی نداره؟ نه فعلا اینجا تا بخونمش همیشه میشه. مثلا دوامه بسونم 3 شرش انام کنده. اول این مشکلش رو حل کنم بعد یه تصمیم جدی گرم. نه درسته اینه نه درسته. خب یه دقیقه برام بیام. دست چه که خواه؟ نوری؟ چی کنم؟ رضا چه کنم؟ دست چک ایدی به خوش ایدی بگو. خوش نگم چون وام خوش باید این کنم. ما تنها کاری که کم وام زیتر بدنش نه بل تا خوش انجامش. امضا چیل من انجام ندم و گردن خوش نامش چه چند بل خوش به که بعد اگه ایانم بخواب قصه را پرداخت نکنی یا هرچی یه پاتو جیر نبوسته. ایدی او بره یه دقیقه درو تا برم تشه بیم. یه دقیقه درو خود آشنا آشنا هم داشته بام میگم زمانت میکنم و درامون گم ما اصلا زمانت میکنم. ما تنها کاری که سیز کردم بالو بسام دست چکی تو ابتدا حساب کنی صبح بامه ماشین باره خب تو بیا اومر ما ارم انت برای مخابرات اداره بزنید بیا اومر کاره خب این تو برای چند تا یه جای کار دارم خب اوسه بعدی هم کن دابرم بیارم یه سر فقط دیگه ما نارم ما هیچ که نارم تلاش هم میخواب کنم. ده خسته و بیام واقعا. نگو پیدا کنم یا نه؟ باید پیدا کنم اما ربطی نداره. خدا نمیتونم قصه یه نبخورم اینم من پیدا کنه یا نه. اگه چک نبوه وام نیدنش ها؟ اگه چک نبوه هم تعلق نگیرمش. اما زامنلم خمرم ریزه هم. خیابون چقدر شلوغه امروز؟ شنبه امروز اما خب هزار تا کار داریم هزار تا گرفتاری داریم ایدی هم وقت گیرم باید برم سی بچلم تاتامی بستونم
چل سر داشتم فقط نصف این تتامی که من تتامی بسیار رو 1000 تا کار دارم انجام بدم فقط با الاف ایبروبر ببینم من ایدیه چی بینی بیشتر از چی شروع آه شبیه اندان هستی چه سوا شوی امشو میدونم نزدیک یا صبح یا پس سیهمیا به تکاپو افتادن شبیه انداز الو سلام عید خوبی؟ سلامتی؟ رای پورو بعد گم بره پیدا بکن ایدی الان مثلا اون بوتینه نشستی چه آیدتی رو بو عزیز ما بره پیدا بکن دست چک باید حتما مو بوم تا تو بتاری دست چک پیدا کنی باشه بمونم برو هیام یا سمتت خداحافظ دیگه چه؟ ایگه میاد جا رایم نه اینم امام هونه بومینو بیو تا با هم برم خب مثلا مو برم چه کنم ده واقعا اپراتور مغزم نیکشه آدم بیخیالیه خوش به حالش یه حرفی هم که زنم بشی من وقتی کاری و دستم برمیاد چه با بکنم مجبورم بشینه راست گو مجبور بشینه فاطمه یه جوری کارن چه درست کنه وقتی خم پروش کردم وقتی هم میشه یه چیز کار درست کنه خب آدم هم تم کار نیده دیگه یه آخرین کاریه کسی ایدی انجام دام من به خاطر آبرو خواهم به خاطر رحمتی که نون نمکش خردم همیشه سر سفره شم همیشه سر سفرنه این خیابونه هم داغون که درست چم نکن اصلا صبح همه جا خورد کنم بره دیگه سرده ایدی یالا سلام بره برم کورو کامرا بنده کن برای دیسته جا بپرس وقتی ایره یه جایی ایره ایگه نود دوباره یه جاده با بره منتظر مستی چی مونی اصلا من مردم من نیست بابا با هم که داریم صحبت میکنیم من و بابا اصلا نگاه کن شما کار با من و بابا نداشته باشه عزیزم نه نمیجی اون گوشی من تیمونه بیچه خواهد زمین چه از اون برمون
ماشاءالله لامکا ماشاءالله لامکا از صبح تا لیل چی نکنم فقط دنبال کارت کنم حالا را اصلا میکنم هیچی هیچ بچه‌ای که مکان نکنه آداره حالا با مازدی ها تقریبا خودی خودی فاطمه خور چیه ما میخوریم؟ اشکال نداره خیلی حسنی و سفر سبب لباسی یا نامسی یه دو تا سرد سلام خسته نباش خوبی؟ سلامتی خودمون سیب لباسن به نظر سینه بستونه یا بزرگتر بستونه؟ من چه اندازه خوب اینه چه قیمته؟ 290 بمشون خواه؟ بله زمن آتا بیام بخانه نیست اینو چند سوز نداری؟ نه داشتی داری؟ بخواه؟ جمسیدن هستن با این چقدری بابا؟ آبتون نداری آبتون نداری یه شمارشی دستی در نمیدی بره جمسیدن یاری کتوشون نداری چقدر جمسیدن؟ نه کارواش چی داری؟ تنبچ خریدی؟ آره؟ بزن خریدی بزنی؟
داری؟ دورت بگرده مامان. ماما به خاطر که پول نداریم ماما. همین آره هم که دیدی خریدم خب یکم از پسندازمون گذاشتم خریدم. خب حالا این بار برات خریدم ماما، ولی هر وقت با مامان میای یه جا اگه مثلا چشت یه چیز دید هی نگو مامان بخر بخر بخر. چون همه چی داره نه چون وسیله همه چی داره بعضا هستی بس حساب و دستش کار نکنه فرات خما بشین خب مامان میریم نداریم چه؟ سرد من میپرس من نهانی چرا بابا پرس آره همیشه باید چونه مانچه بزنه باید بفهمه چه چیزی تو موقعی که خیلی کار کنیم به هزار زحمت دسته چقدر با ما کارخونه کار کنیم من مملکت زیان سر روز اینا بالا ما با پرسم چه فرقی کنه آخرش ما با بسون حالا ماش بگون جون خود تخم مرغ کیلوش چند تربه قبولی کنه نه ولی باید بپرسی که در سر میدونستی سوت هم هست؟ واقعا؟ بزن لینا دومه چی بزن؟ آفرین. آقای پولش رو نگیره برش برات سوخت گفت بده برای لنا خانم خودش تنها آخرت گره بابا سوت بزن ببینی میتونه این میره تو چشه این گربه است گربه با این زنی شناسنامه تو بیختم برمونه بود آوردی شناسنامه فریجین نونات سکنم واقعا دوا خوشحال بوی وامه چورو برم مانچ بیام خوشحاله میلن یه درد سر کما درسته بیم؟ اینش چه؟ همین حساب باز کردنش ها نامش مجیست این نوبت بعد انجام شده انجام شد فقط دی الان یه چک نیاز خبرت داره آقای انصاری ما چکی بکنم امروز چند شنبه
باید برم برم تو ازرات Hello, Pratamba. خوبی آمید؟ چه خبر؟ خوبی؟ چی کنی؟ چه خبر؟ چی کنی؟ ممنون چون درست شما از بگه سلام لور بی تمامی و من تیدی ریاض کنم دلو میدم یه بام داشته به چکی نگذام شکره دیگه چکی بازاری هم مشکل سیرسون ها ایوان تی بسیار اینه الان باور کنی برم تا چی جیرو به 10 تا هم زنگ زدم جواب میاد یا جواب میده همش از هفته قبولی کنم تا هفته نه رئیس ماهی که چش بیاد یا تا به چیل زنگ بزنم نه جمعه داره یا نه سلام واسه تران الو هواره دوستا اون دست چای نوریه یه برای چای بینه سیر زمانه دست دار یه زنگ دام بزنم شاید زنگ بزنم بازم نه بیاد دو خواستا بشن نمیگم نه نیخواد نه هم داشت ولی برگلش تموم کردن بی بهم گفت نشون هم دا بند آفا زنجه چیز تا هم زی اونه اگه نوریم برای آقای انصاری. انصاری؟ خوش مدکون نمی انگار طور نیست برای شاگردشون زنگش زنم. یه خدا بابا بینه هنی رو ماشینه. قرآن سه پروژه یه چی رو قرار بار خاتم آدم سلام چیش ماشین بابا چیشی کار؟ Daeshwa. سلام. عقبش فنرش کنی. خوبی؟ خیلی خوش آمدی. خوبی امروزن؟ ممنون حاجی خوبی؟ سلام تعمیر بدبخت این همه کار کنه من این گیرونی اصلا کلا یه وسیله بسید فقط آخر سر دران گم بوی دو طبقه داره تازه واسه نیگه خینش بده شیشه نیگه صبح پاشو کار صبح پاشو ای برو مثل مردم علاف نیست سر بگرده همون رو بشینه تا بینه من یکی بیاره بهش بخره زحمتی کش قان نشوه ما چی بدنی؟ چی دست شده؟ چی دلو نخمو با میره بردی
دون شما بیا دردن نشست ناستم بیا دنبال یه بام بیفتی ایدی همسان باشدویم دارن کارا چک کردی Yok kendini zannedin istediğin. خب Yani ne olursa hep bu acı yıkasın efendim. Ben bu arada işte böyle. نه اینم کیه زنگ بزن الو دلم چرا لیوان رو خراب که ماما هر جور بله ها دست در نکنه باشه دست در نکنه ممنون تشکر فدات بشم خدا اینا رو آوردم برای تو ایدی. من آبه آقای انصاری زنگم زد ایگو بیا چی که بود واقعا ها بیا بشین تو یک شوی بخور تا واسه بعد برم چی کم بکن برم به این چی الان؟ آها البته سایه که بانکر بسه با صبح بریم پلان بنده خب تو بشویت بخور من ده آقای انصاری هم ده اوکی دستی دست چک خدا راش چی کنی مامان؟ خب ماشینه نگاه خرابه اصلا مدت چهار روز ماما ماشین نگاه خراب این کارتون خراب میشه ما یه باشگاهی داشتم و سردش هم درستش که خود دنبال یا خود گرفتاری خون میم یا خود وام خواستیم بسونیم بایدی صحیح؟ خود گم ها فقط چیک شد بوریم و بسونیم و برکنیم اکتیب دست هجی در نکنه هجی کارا چکستیم و ماشین تو کار محمد چند خرج شد نه درست نبودی نه چه فرمت چی شد؟ لدورشون من نبودشت اسمو وش اسمها وسیله چه اینکه آوا درست که حالا باز بندش کیشه بیالده؟ ما شوفه نه یادم رسم اصلا آجه بینه که اصلا سماره ایدی برای من بابام ای کمکی خواه کمکی دست رو بیانش برم میره بی خواب حساب کن باباش بیا کمک کن آه کمک کن فرشه